در دامن کوهستان فان و در وادی زیبای شین گنجینه نادر طبیعی نهفته است. 7 نازنین شین یا خود 7 کوه. هر یک کوه مصفا داستان خود را دارد. 7 کوه به 7 دختر آهنگر تشبیه یافته. میگویند زمان در اینجا آهنگر با 7 دختر نازنینش میزیست. دختری خرده از جبر محبت حاکم پیر جان به جان آفرین سپارید و از خون او کولی میجگان به وجود آمد. از اشک خواهرانش 6 کولی مصفای دیگر، سایه، هوشیار، نافین، خردک، مرغزار و هزار چشمه تشکیل می‌یابد. اینجا هر کول مثل آینه از عشق، درد و زیبایی ابدی قصه می‌کند. 7 کوه، سحر طبیعت تاجیکستان و مروارید نادر شینگ.